باز کن فرق ندارد چه شرابی باشد. از در مسجد و میخانه نباید ترسید. راز بدمست شدن در خم می پنهان است. سر بکش، از دو سه پیمانه نباید ترسید. بگذر از مردم سجاده نشینی که هنوز نرسیدند به ایمان نباید ترسید. عاقلان اهل سکوتند اگر حرفی نیست. از هیاهوی دو دیوانه نباید ترسید. گاهی از حادثه‌ای تلخ گذشتم، اما گاهی از هیچ ترین حادثه باید ترسید. من از آن روز که قومم به شب آلوده شود و خدا حکم به طوفان نکند می ترسم. من از آن مسجد و محراب فراوانی که برکت سفره فراوان نکند می ترسم. نه که از بوسه معشوق بترسم، هرگز. از گناهی که پشیمان نکند می ترسم. من از این زندگی سخت اگر آخر کار مرگ را ساده و آسان نکند می ترسم. افتخارم همه این است، افتخارم همه اش زخم جگر داشتن است. چه کسی گفته که از زخم زبان می ترسم؟ دست نانوایی تان نیست، خدا روزی ماست. ای که پنداشته اید از غم نان می ترسم. می رسد روز بزرگی که نمی دانم چیست. من از آن روز از آن می ترسم.